1345 سال است که از عاشورا می‌گذرد و تو از خود می‌پرسی پس این همه شور و اشتیاق و این همه شتاب در این راهیان شیدایی کربلا از چیست؟ برای چی اومدی اینجا؟ برای شهدا و شهید حجتی. می‌دونستی رئیس جمهور آمریکا کیه؟ بله، ترامپ. گفته میخوام باهاتون بجنگم. ما هم باهاش می‌جنگیم. اگه پدرت بره باهاشون بجنگی ناراحت میشی؟ بله. ناراحت میشی پدرت؟ بله. خودم دوست دارم برم. اگه شهید شدی چیه؟ شهید شدن میگه برای امام حسینه. حالا که می روی همراه جاده ها برگرد و پس بده تنهایی مرا. برای شهدا، برای بچه هاشون خیلی زحمت کشیدن تا رسیدن به اونجا. دوست داشتی جای یکی از اون بچه ها؟ بله خیلی دوست دارم. خواستم که اگه شد منم ببرم و خودشون. 8 سالمه. نمی‌کنی اگه جنگ باشه تو راه میدن، راه نمیدن که. بزرگ بچم.